شاید به نوعی بیکار بشید، اینکه همیشه ارتقا بدید خودتون رو، همیشه آپدیت باشید، همیشه بروز باشید. حسابرس رفت هستم. بسیار عالی. حسابدار شرکت. خب بسیار عالی. خب برای اینکه ما بتونیم توی هر شغل یا هر رشته‌ای بهتر کار کنیم، با علاقه بیشتری کار کنیم، بهتره که اهمیت اون شغل و رشته رو بدونیم، چون باعث میشه که انگیزه بیشتری داشته باشیم. شما وقتی اهمیت این موضوع رو میدونید و برات ملموسه، خیلی بهتر و با پشتکار بیشتری کار میکنیم. اهمیت حسابداری از این بابتی که میتونم بگم حسابداری جزء 3 شغل یا همون 3 رشته اساسی هستش، یعنی وکالت، پزشکی و حسابداری هم که خب یکی از اون شغل ها هستش. چرا این شغل ها مهمه؟ چون کسی که وکیل با حقوق مردم سر کار داره، کسی که پزشکی با جان مردم سر کار داره و کسی که حساب داره با مال مردم سر کار داره. یعنی پس از این بابت بسیار رشته حسابداری مهم و حائز اهمیت هستش، چون که شما تعریف حسابداری اگر بخوام بکنم، حسابداری فقط یک مهارت نیست. حسابداری یعنی اینکه شما باید به نوعی امین اون سازمان باشید. تمام دارایی‌ها و اموال یک شرکت، یک خانواده، یک کارآفرین نزد شما به امانته. پس یکی از خصوصیات حسابداران که امانتدار باشن، دقیق باشن، چرا که یک اشتباه کوچیک توی ثبت حسابداری ممکنه که پول رو از جیب شما خارج کنه و به جیب یه شریک تجاری ببره یا حتی به جیب دولت. چرا؟ چون که ممکنه یه ثبت اشتباه حسابداری باعث بشه شما مالیات بیشتری مجبور باشید پرداخت کنید. همینطور که الان بحث مالیات بسیار مهم هست، بسیار حساسه و حساسیتش با حسابداری که کنترل شده باشه خیلی بهتر میشه این موضوع پیش برد. پس حسابداری توی بحث مالیات هم بسیار اهمیت داره. تا اینجا پس ما اهمیت شغل حسابداری رو متوجه شدیم. اما بریم حسابداری رو تعریف بکنیم که اصلا حسابداری یعنی چی. ببینم اصلا دوستان تعریفی از حسابداری دارن یا نه. اگر مشارکت کنید که ممنون میشم. 2-3 نفر تعریف رو بفرستم. میخوام ببینم چه دیدگاهی دارین، چون معمولا وقتی که حرف از حسابداری میاد، معمولا توی ذهن افراد اعداد و ارقام و ماشین حساب و ستون اعداد توی اکسل تداعی میشه. میخوام ببینم که کلا تعریف شماها از حسابداری چی هست. خب برای ادامه مبحث بذارید که من برم پای تخت وایت بورد و برای اینکه مبحث رو شروع کنیم توصیه میکنم که حتما قلم و کاغذ همراهتون باشه، به خاطر اینکه بتونید نکات رو ثبت کنید، توی کلاس بیشتر مشارکت داشته باشید. اگر سوالی چیزی داشتید نکته اونجا یادداشت کنید و کلا همیشه یک حسابدار باید قلم به دست باشه، یعنی همیشه همه چیز رو مستند کنه. خب یه تعریف از حسابداری برام فرستادن: جمع‌آوری اطلاعات و تبدیل رویداد مالی به اطلاعات مالی و تجزیه و تحلیل کردن اطلاعات مالی. بسیار درسته، دقیقاً. اما اگر بخوایم تعریف ساده‌تری داشته باشیم، بذارید من بچرخونم به سمت وایت بورد.
الان تصویر من رو واضح داری دیگه، چون میخوام روی وایت بورد بهتون توضیح بدم، میخوام که شفاف داشته باشید. اوکی، بسیار عالی، متشکرم. خب تعریف ساده تر حسابداری دوستمون خانم محمودی فکر میکنم تعریفی که داشتن کاملا درست بود. اما اگر بخوایم تعریف ساده تری داشته باشیم، حسابداری یعنی ثبت رویدادهای مالی و گزارش گیری. پس شما دو تا کار مهم رو توی حسابداری انجام میدین، یکی ثبت رویداد مالی و در نهایت گزارش گیری. حالا سوالی که پیش میاد، ثبت رویداد مالی اصلا یعنی چی؟ اصلا رویداد مالی چی هست؟ هر چیزی که با دارایی، وجه نقد، بدهی، طلبکار، بدهکار، سرمایه گذاری و ثروت شما سر و کار داره و اونها رو باعث میشه که تأثیر داشته باشه توی اونها، میشه رویداد مالی. و اگر بخوایم مثال بزنیم که ساده تر این مفهوم رو درک کنید، فرض کنید شما بخوایم بدونید که از اول سال چقدر خرج کردیم، چقدر حالا هزینه سفر کردیم، هزینه رستوران، هزینه خدای نکرده درمان، چقدر از اول سال سرمایه گذاری کردید، چقدر طلا خریدید، چقدر داراییتون رو اضافه کردید، خونه یا ماشین خریدید. تمام اینها میشه رویدادهای مالی که ما باید اونها رو ثبت کنیم. که من پیشنهاد میکنم حتما ثبت رویدادهای مالی رو نه فقط برای شرکت رو، شما به عنوان یک حسابدار یا به عنوان یک مدیر کسب و کار، نه فقط اینکه برای کسب و کارتون یا نه فقط برای شرکت ها به عنوان حسابدار ثبت کنید، بلکه توی زندگی روزمره خودتون هم این ثبت رو همیشه داشته باشید، چون بعد از یه مدت خیلی از چیزها رو برای شما روشن میکنه. به طور مثال شما میتونید متوجه بشید که چه هزینه‌های اضافی رو دارید، اصلا میتونید شاید خیلی از هزینه‌ها رو کنترل کنید، یا اینکه اصلا شاید درآمد شما با هزینه‌هاتون نمیخونه، یا میتونید متوجه بشین چه جاهایی فرصت سرمایه گذاری دارید که همیشه میگن 1% از پولتون رو ماهانه سیو کنید، 1% رو صرف پس‌انداز، صرف تفریح بکنید. اینها همه با ثبت به دست میاد. پس شما میتونید همه اینها رو مکتوب داشته باشید، اما در نهایت ثبت زمانی به درد ما میخوره که بتونیم گزارش گیری کنیم. پس مسئله مهم اینه که بتونیم گزارش‌های دقیقی داشته باشیم. وقتی بحث گزارش‌گیری وسط میاد، ما دو نوع حسابداری رو میتونیم مطرح کنیم. من این ولی بنویسم که بهتر داشته باشیم. حسابداری مالی و حسابداری مدیریتی. کسی تفاوت این دوتا حسابداری رو میدونه؟ یعنی تفاوتشون اگه بخوام راهنمایی کنم توی گزارشگیری هست. اگر نظری دارید توی شرکت رو توی کلاس لطفا شرکت کنید و بگید نظرتون رو. دوستان نظری نداشتن؟ اوکی. حسابداری مدیریتی یعنی حسابداری به نوعی درون سازمانی، یعنی گزارشی که ما ارائه میدیم برای درون سازمان هست. چون قسمت حسابداری رو میگویید میریم در ادامه کلاس میگم.
سازمانی و حسابداری مالی گزارش‌هایی که ما باید تهیه کنیم گزارش‌های برون سازمانی هستش. حالا به چه طریق مثالی که بخوام بزنم، مثلا توی حسابداری مدیریتی خلاقیت توی گزارش خیلی نقش داره، یعنی شما به هر شکلی که بخواید میتونید گزارش ارائه بدین، فقط مهم اینه که بتونید اطلاعات دقیقی بدین، اطلاعات شفافی بدین و اون اطلاعات بتونه کمک کنه به صاحبین کسب و کار، به مدیران، حتی به خودتون اگر خودتون هم صاحب کسب و کار هستین هم مدیری، که بتونید چه تصمیم گیری هایی بکنید. به طور مثال این که میگم دل بخواهی و سلیقه‌ای به خاطر اینکه هیچ فرم یا هیچ قانون خاصی نیستش که شما باید مثلا طبق همین فرم حتما گزارش ها رو بدید. مثلا گزارش هایی که میتونید بدید گزارش بدهکاران، گزارش کسایی که از شرکت استانکار هستن، گزارش موجودی نقد میتونید بدید، حتی گزارش ورود و خروج پرسنل، گزارش هزینه ها و هر چقدر گزارشات شما توی گزارش‌های مدیریتی متنوع‌تر باشه، شفاف‌تر باشه و کاربردی‌تر باشه، خب در نتیجه وابستگی اون سازمان به شما بیشتر میشه، چون بر اساس گزارش دهی شما میتونن تصمیم بگیرن. وقتی که خب وابستگی سازمان به شما بیشتر میشه، در نتیجه حقوق شما هم بالاتر میره. به خاطر همین هستش که میگن معمولا حسابدارها حقوق‌های خوبی دریافت میکنن به خاطر نوع گزارش و کاربردی که دارن. اما گزارش‌های مالی گفتیم برون سازمانی هستن بیشتر، یعنی مثلا ما اگر برای بانک‌ها می‌خوایم گزارشی رو بدیم، برای سازمان امور مالیاتی، برای نهادهای دولتی دیگه، تمام این گزارش‌ها باید طبق یک تمپلیت خاص و قانونی باشه. مثلا صورت‌های سود و زیان باید طبق این استانداردها باشه، اظهارنامه باید طبق این استانداردها باشه. پس باید یه سری قوانین و استانداردهایی رو توی گزارش‌های برون سازمانی رعایت کنیم. این از تعریف حسابداری مالی و مدیریتی. اگر تا اینجا سوالی دارید بفرمایید، اگر نه بریم سراغ ادامه مبحث. سپاس. خب اما بریم سراغ معادله حسابداری. من فکر کنم اگر پاک کنم بهتر باشه، یا این کاری فعلا تمام استفاده رو ببریم. معادله حسابداری رو دوستانی که حسابدار هستن اکثرا میدونن معادله حسابداری چی هست، یعنی که این جزء اصول یک حسابداریه که تمام تحلیل‌ها و تصمیم‌های سازمان بر اساس همین معادله حسابداری می‌چرخه. معادله حسابداری میگیم دارایی میگه دارایی منهای بدهی باید برابر بشه با سرمایه. تصویر من واضح نیست بچه‌ها، یا تصویر متنی که دارم می‌نویسم من تقدر سعی می‌کنم جلوتر بکشم، امیدوارم که خوب بشه. معادله حسابداری گفتیم دارایی منهای بدهی برابر میشه با سرمایه، یا به نوعی اینو هم میگن، یعنی میگن که بدهی به اضافه سرمایه باید برابر بشه با دارایی، که حالا روی معادله بیشتر صحبت میکنیم. فکر میکنم الان باید خوب باشه دیگه، آوردمش نزدیکتر. خب یکی این آیتم ها رو ما با هم بریم بررسی کنیم. ما تعریفی که از دارایی داریم، خیلی از دوستان حسابدار وقتی که میخواد سبکی رو بزنن میگن خب ما نمیدونیم الان اینو باید ببریم توی دارایی یا باید ببریم
توی هزینه یکی از مهمترین راه‌های تشخیص اون این هستش که شما وقتی یک محصولی رو می‌خرید، اگر اون منفعت برای شما داره، منفعت بلند مدت داره، یعنی می‌تونید به صورت طولانی مدت ازش استفاده کنید، منفعت آتی برای شما داره، اون یک دارایی هستش. ماژیک سیاه ندارم متأسفانه. بذارید من قسمت بالا رو کنم. پس گفتیم تعریف دارایی اینه که برای شما منفعت آتی داره، یعنی میتونید چند سال آینده از اون استفاده کنید. اما هزینه چی؟ هزینه همون لحظه مصرف میشه، یعنی برای شما منفعت کوتاه مدت داره. بخاطر اینکه بهتر متوجه بشید بذارید برای دارایی مثال‌هایی بزنم. دارایی مثل ماشین‌آلات، تجهیزات، زمین، ساختمان و چیزهای از این قبیل. هزینه گفتیم منفعت کوتاه مدت یا به نوعی منفعت جاری داره. مثل چی؟ مثل هزینه حبوز، مثل هزینه رستوران. شناخت این دوتا خیلی مهمه که چون توی ثبت‌های حسابداری خیلی تاثیر داره که آیا ما یک کالایی رو که خریدیم دارای حدودی کالا هم میشه درصد. یک جنسی رو که خریدیم، یه محصولی رو که خریدیم، آیا اینو باید ببریم ما تو دارایی رو ببریم که هزینه. تعریف بعدی تعریف بدهی هست. دیگران که بیشتر تعهدات بومسازمانی هست، مثل بدهی به سازمان عمومی مالیاتی بابت مالیاتی که باید بدیم، مثل بدهی بابت قسط ما، مثل حقوق پرسنل، اینها همه بومسازمانی هست. و اما تعریف بعدی ما میریم سراغ تعریف سرمایه. سرمایه یعنی سهم شرکا از دارایی یا به نوعی از سود شرکت. گفتیم فرمول سرمایه چی هست؟ دارایی منهای بدهی مساویه با سرمایه. توی مثال براتون توضیح بدم. فرض کنید یه شرکتی از اول سال 100 میلیون دارایی داشته، حالا اون دارایی وجه نقدشه، درآمدش بوده، 100 میلیون وارد وجه نقد داره، 80 میلیون بدهی داره که گفتیم بدهی شامل تعهدات ما به بومسازمانی میشه. سرمایه‌ای که در نهایت اون شرکت آخر سال داره، جابجا نوشتم دوستان، سرمایه‌ای که آخر سال داره میشه 20 واحد. اینم از معادله حسابداری. بسیار عالی. بله دقیقاً حقوق صاحبان سهام هستش. خب بریم سراغ مبحث بعدی که ترازنامه هستش. دفتر کل، دفتر روزنامه
من اینها رو پاک کنم دوستان، امیدوارم که یادداشت بکنید. خب این مفهومی که ما توی حسابداری خیلی باهاش سر و کار داریم، مفهوم بدهکار و بستانکار هست. شاید خیلی اینو شنیدید. یه توضیح خیلی کوتاه و ساده اگر بخوام بدم در مورد این مفاهیم، برخی حساب‌ها توی حسابداری ماهیت بدهکار دارن، مثل بانک، مثل هزینه، مثل دارایی، مثل حساب‌های دریافتنی. این هده‌ای که می‌بینید معمولاً این خیلی از الفبای حسابداری یا زبان حسابداری گفتن یه نمونه‌اش اینه. این میشه حساب‌های دریافتنی. ماهیت بدهکار دارن یعنی چی؟ یعنی که وقتی به اونها اضافه بشه چیزی، اینها میره سمت بدهکارشون. حالا اصلا گفتیم بدهکار چی هست؟ شما همیشه اینو در نظر داشته باشید. بدهکار میشه سمت راست، بستانکار میشه سمت چپ. شما سمت چپ و راستتون رو با بدهکار بستانکار بشناسید. ما این رو توی دفتر کل بهتر میتونیم متوجه بشیم. دفتر کل مشابه تی هست که ما میکشیم که شما میرید یه خریدی میکنید، میشه اصلا کلا قطع میشه. من مشکل چیه؟ خب فکر کنم الان دیگه صدای منو دارید. خب فرض کنید شما یه قرض پرداخت کردید. خب وقتی که قرض پرداخت میکنید از موجودی بانکتون کم میشه دیگه. این که گفتیم ماهیت بعضی حساب‌ها بدهکارن، یعنی وقتی بهشون اضافه بشه اون حساب بدهکار میشه، یعنی میاد سمت راست دفتر کل ثبت میخوره، به نوعی میشه بانک. اینجا البته بچه نقد میزنیم، مثلا قبلی که پرداخت کردیم 100,000 ریال بوده و همیشه، حالا این جزء سرفصل‌های بعدی ما هم هست، حسابداری
یک معادله دو طرفه است، یک ثبت دو طرفه داره. یعنی شما اگر میزنید بابت قبض وجه نقد پرداخت کردید، اون طرف مثلا داره قبض، البته این هزینه میشه. اگر شما مثلا بدهی فرض کنید پرداخت کردید، حقوق پرداخت کردید، بذارید رو هم 1 میلیون که مثالش واضح‌تر باشه. فرض کنید شما حقوق پرداخت کردید به آقای مثلا X. این مبلغ دقیقاً اون طرف هم میاد که همیشه این رو هم گفتم که بدونید ما توی حسابداری همیشه اول ثبت شناسایی هزینه هم داریم. مثلا فرض کنید ثبت می‌ذارم، این دفتر روزنامه است، هزینه حقوق. گفتیم وقتی هزینه ها جزء حساب هایی هستن که ماهیتشون بدهکار، هزینه حقوق بدهکار، حقوق پرداختنی بستانکار. حقوق پرداختنی جزء مواردی هستش که باید همیشه بستانکار بشه. مثلا این توی حساب تفصیلیش میتونیم بیاریم مثلا آقای X. خب پس اینجا اینو اگر بخوایم با همین مثال مطابقت بدیم، میتونیم اینو بزنیم مثلا هزینه حقوق که این مثال شفافتر و بهتری هستش. بعد جلوش مبلغ میزنیم. حساب‌هایی که بستانکار هستن میشه مثل سرمایه، میشه مثل همین حساب‌های پرداختنی که خلاصش میشه میشه مثل بدهی که ما داریم، حالا بدهی به سازمان‌های مختلف. و گفتیم وقتی ماهیت اینها اضافه بشه، ماهیتشون چون بستانکاره، وقتی بهشون اضافه بشه اینها بستانکار میشن. ما توی حسابداری همیشه دفتر کل روزنامه رو کنار هم باید داشته باشیم. دفتر کل که میاد به صورت خلاصه به شما یه گزارشی میده. دفتر روزنامه هر عملیاتی که انجام دارید به صورت واضح و شرحش اونجا هست و همیشه خاطرتون باشه که هر سبکی رو که حسابدار میزنه باید بر اساس مستندات باشه. یعنی شما هیچ وقت بدون مستندات هیچ سبکی رو نمیزنید. چرا این موضوع بسیار اهمیت داره؟ فرض کنید شما حسابدار یک شرکت هستید، در طول سال شما تمام هزینه ها رو ثبت کردید، آخر سال میایید گزارش هزینه ها رو میگیرید. یه آیتم توی هزینه ها هست، مثال میذارم هزینه غذا، هزینه ملزومات. شاید مدیر به شما بگه که این هزینه ها چرا اینقدر زیاد شده؟ ما اینقدر هزینه نداشتیم. چون توی ذهن خیلی از مدیران یا خیلی از افراد به صورت کلی حساب کتابی دارن. این باعث میشه که شما سریع مراجعه کنید به اسنادی که دارید و بگید طبق این اسناد که تماما ضمیمه شدن این حساب ها ثبت خورده. یا مثلا مثال دیگه‌ای که میتونم بذارم در مورد بدهی که مثلا ما به شرکت‌های دیگه داریم، به طرف حساب‌هامون داریم. شاید توی ذهن اون کارفرما چیزی باشه که مثلا بدهی کمتری ما باید پرداخت کنیم، اما وقتی که تمام این مستندات باشه و ضمیمه باشه، حتی جدیداً هم خب دیگه خیلی از نرم افزارها قابلیت اینو دارن که شما لینک تصویر رو بدید، اما همچنان مستندات کاغذی برای بعضی از گزارشات قانون سازمانی نیاز هستش. اما برای گزارشات قانون سازمانی شما هم لینک رسید رو هم داشته باشید، لینک مستنداتتون رو هم داشته باشید کفایت میکنه. پس همیشه بر اساس مستندات سند بذارید. حتی اگر هیچ فاکتوری نیست میتونید اون رو به عنوان یه دست‌نویس خودتون بنویسید. مثلا مدیر رفته یه پولی پرداخت کرده به کسی، حالا به طرف حسابتون، به دوستشون، یا به طرف حسابش، یا به دوستتون، یا به هر کسی.
اینو شما باید مستند کنید، بنویسید، مهر و امضاش رو بگیرید از مدیر که 2 روز دیگه آخر سال که فراموش کردم این بابت چی بوده تمامش رو می‌نویسید. و اگر قراره که شما چیزی رو دست‌نویس مستند کنید، باید تاریخ داشته باشه، باید مبلغ داشته باشه، باید مهر داشته باشه، باید مشخص باشه که بابت چی بوده. پس تمام اینها رو شما باید مستند کنید. بر اساس مستندات شما همیشه سند می‌زنید. برای اینکه مفهوم رو بیشتر متوجه بشید، بذارید چند تا مثال دیگه هم بذارم. اینجا که اومدیم در مورد شناسایی هزینه‌ها صحبت کردیم، اجازه بدید در مورد شناسایی هزینه‌ها بیشتر صحبت کنیم. حالا هرچند جزء سربستمون نبود، اما جزء موارد کاربردی هستش که قطعاً توی هر سازمانی شما بخواید مشغول بشید خیلی به کارتون میاد. پس این میشه شناسایی هزینه‌ها که معمولا آخر هر ماه ما هزینه‌ها رو شناسایی می‌کنیم. هزینه‌هایی که معمولا ما آخر ماه باید شناسایی کنیم یکی هزینه حقوق هست. بذارید اینجا براتون بنویسم. میتونه هزینه حقوق باشه، حقوق پرسنل، میتونه هزینه اجاره باشه و میتونم بگم یه سری هزینه‌های ثابتی هستش که شما هر ماه رو انجام میدید و خب قبلش میرید اون هزینه‌ها رو شناسایی می‌کنید. شناسایی می‌کنید یعنی اینکه می‌نویسید توی سیستمتون اونها رو ثبت می‌کنید که بدونید به بابت حقوق مثلا اینقدر بدهکار هستید، بابت اجاره اینقدر بدهکار هستید و بعضی هزینه‌های دیگه که ثابت هستن. حالا برخی میان هزینه عبور رو شناسایی میکنن، برخی هم میان حالا همونجا هزینه میزنن و تمام شد. شناسایی هزینه حقوق رو که زدیم، اینجا هم ثبت تیش رو زدیم، این دفتر روزانشه، این ثبت دفتر کلشه. حالا فرض کنیم میخواین هزینه اجاره رو شناسایی کنید. شما آخر ماه شده، آخر آذر ماه شده، میرید توی سیستم حسابداری ثبتی که میزنید هزینه اجاره که خب این تعریف کدینگ و اینها دیگه جزء الفبای اولیه هستش که اکثرا تماما با این موضوع آشنایت دارید. هزینه اجاره شرحی که میزنید گفتیم باید همیشه شما توی حسابداری به نوعی سند بزنید که اگر کسی از بیرون میاد حسابدار شما رو میخونه کاملا متوجه بشه که این مبلغ بابت چی بوده. پس شما باید کاملترین توضیحات رو توی شرح سند بزنید و جوری حسابها رو مشخص کنید که هر فرد اون رو ببینه متوجه بشه دقیقاً بابت چی بوده، حتی با کمترین دانش حسابداری که داره. بابت اجاره آذر، خب اینو توی شرطش میزنید مثلا 300 میلیون ریال. این طرف حسابی که بستانکار میشه، موجر شما هست. حالا نام موجرتون میزنید مثلا آقای ایگرک، میزنید موجر آقای ایگرک. حساب تفصیلیش هستش که خب این میشه توی حساب‌های پرداختنی غیر تجاری. این هم یکی از خلاصه نویسی‌های حسابداری هستش. این همون مبلغ رو میان بستانکارش
همیشه سمت بدهکار و بستانکار باید برابر باشه. اگر شما اینجا به عدد 300 میلیون میرسید، اینجا هم باید به عدد 300 میلیون برسید. یعنی دقیقاً باید این هم باشه. همین اگر بخواید حساب تیش رو بکشید، خب هزینه اجاره میزنید موجب گفتیم که هزینه جزء حساب‌هایی هستش که ماهیتش بدهکاره. یعنی وقتی که تخت وایتبورد سیستم فکر می‌کنم خیلی نمی‌شد شفاف باشه، یعنی دیگه تصمیم گرفتیم اینجا باشه. حالا اگر سوالی بود یه نکته‌ای هم بهتون بگم دوستان، بابت این جلسه اصلا نگران نباشید. در پایان جلسه یا طی جلسه همکار من لینک گروه پشتیبانی تلگرام برای شما میفرسته که هر سوالی بابت این جلسه داشتید اونجا میتونید بپرسید و بهتون پاسخ داده میشه. خب گفتیم که هزینه جزء حساب‌هایی هستش که ماهیتش بدهکاره. یعنی وقتی که به اون حساب اضافه میشه، اون حساب رو ما باید ببریم سمت بدهکار ثبت کنیم. همونطور که گفتیم همیشه سمت راست بدهکار، سمت چپ بستانکار. اینجا هم میایم توی حساب تی میزنیم 300 میلیون و حساب‌های پرداختنی گفتیم که جزء حساب‌هایی هستش که ماهیت اونها بستانکاره. یعنی وقتی بهشون اضافه میشه باید سمت چپ حساب تیمون و دفتر روزنامه اونها رو بنویسیم. اینجا هم میزنیم 300 میلیون. یه مثال دیگه هم توی دفاتر کل روزنامه و حساب دو طرفه بزنیم و بریم سراغ مبحث بعدی. فرض کنید که شما یه خودرویی خریدید برای شرکت. این تا اینجا البته این توضیح رو بدم، این شناسایی هزینه ها بود دیگه. بذارید پرداختیش رو هم اصلا همین بگم، مثال خودرو رو هم میگم بهتون. بذارید ما میریم آخر هر ماه این هزینه ها رو شناسایی میکنیم. ما وقتی میزنیم حقوق پرداختنی آقای ایکس بستانکار 1 میلیون ریال، یعنی اینکه ما هنوز به ایشون پرداخت نکردیم. توی سیستم ما نشون میده که این تومن به آقای ایکس بدهکار هستیم و به نوعی ایشون از ما طلبکاره. همینطور که اینجا توی حساب تی نشون داده میشه. وقتی که ما میایم هزینه اجاره رو شناسایی میکنیم، ما هنوز هزینه اجاره رو پرداخت نکردیم، فقط آخر ماه شده اومدیم شناسایی کردیم که خب باید ما این بابت اجاره به حساب پرداختیمون به موجبمون پرداخت کنیم. حالا بیایم مثلا توی تاریخ، بذاریم اینجا بزنم امیدوارم که ببینید. ما مثلا بیایم توی تاریخ 2/10 پرداخت میکنیم حقوق آقای ایکس رو. از حسابش کم شده، از طلبش کم شده. همیشه وقتی بخواید یه حسابی رو توی سیستم حسابداری ببندینش، ببندین یعنی چی؟ یعنی اینکه اینجا میبینید حساب کل آقای ایکس بازه. من اگه 1 میلیون دیگه اینجا بیارم بنویسم، اینجا بدهکار شده دیگه، پس بسته میشه این حسابش. درسته؟ مفهوم بدهکار بستانکارم به نوعی تاریخچه‌ش رو اگر بخوایم بگیم، خب قبلا اعداد منفی ما نداشتیم و حسابداریم یه قسمت زیادی داره، به خاطر همین از بستانکار استفاده می‌کردیم وقتی می‌خواستیم که حسابی رو کمش بکنیم. یا برعکس اگر حسابی ماهیتش بستانکار بود و می‌خواستیم کمش بکنیم، می‌آمدیم از سمت بدهکارش استفاده می‌کردیم. خب اینجا برای اینکه این حساب بسته بشه و ما تسویه بشیم با آقای ایکس، یه ثبت کنیم 2/10 حقوق آقای ایکس رو پرداخت کردیم، میزنیم آقای ایکس که حساب کل معینش میشه حساب‌های پرداختنی. یا به نوعی بعضی که حقوق پرداختنی هم میبرن، البته درستش حقوق پرداختنی. یه جاهای خیلی جزئی میتونم بگم که حسابداری سلیقه‌ایه.
به خصوص برای گزارشات درون سازمانی. پس این سلیقه‌ای بودن، این خلاقیت توی سبک‌ها هم اثر داره، اما نه اینکه بخواد یه چیزی رو از بیس تغییر بده. یک چیزهای جزئی مثل این مورد که گفتم. حساب پرداختنی آقای ایکس 1,000,000 ریال بدهکار. از کجا پرداخت کردیم؟ از بانک. 1,000,000 ریال بدهکار. حالا باید شما ببرید توی دفتر کلمون هم ثبت بزنید. می‌ذاریم اینجا این تی آقای ایکس هستش 1,000,000 ریال. خب این بسته میشه. ما اینجا تی بانک رو نداریم دیگه، چون می‌خوایم بانک رو بستانکار کنیم. از بانکمون پرداخت کردیم 1,000,000 ریال. دقت کنید همیشه حساب‌هایی که ماهیت اونها بدهکار هست هیچ موقع نباید ماده بستانکار داشته باشن، چون ما اومدیم اینجا از وسط ماجرا توضیح دادیم بانکمون بستانکار شده. همیشه یکی از چیزهایی که شما میتونید چک کنید ببینید آیا همه چی درست هست، چون ماهانه باید واقعا تمام حساباتون رو چک کنید ببینید همه چی طبق ماهیت خودش هست یا اینکه ماهیت ها رو بررسی کنید ببینید بانکی که ماهیتش بدهکار هستش هیچ موقع ماده بستانکار نداشته باشه. حالا به خاطر اینکه ما توی مثالمون هم درست به این موضوع رو بذارید یه مثال دیگه بزنیم که بانکمون بدهکار بشه. فرض کنید اینجا شرکا اومدن پول تزریق کردن به شرکت. می‌ذاریم جاری شرکا بدهکار مثلا 1,000,000 ریال. بانک 1,000,000 ریال. خب پس اینجا ما بانکمون 1,000,000 ریال شد. ما الان باید حساب تی هم داشته باشیم دیگه. حساب تی بابت جاری شرکا هم باید داشته باشیم. جاری شرکا 1,000,000 ریال. خب اینجا ما بانکمون 1,000,000 ریال بدهکار بود، ازش 1,000,000 ریال کم شد. چیزی که میمونه همیشه اگر بخوایم حساب‌هامون به روز باشه، البته اینو سیستم خود حسابداری به روز آپدیت به شما میده به صورت اتوماتیک، اما ماندهش اینجا میشه 999 میلیون ریال که خب همونطور که می‌بینید سمت بدهکار نوشتیم چون ماهیتش بدهکار هستش. بعد از اون مثلا فرض کنید توی همون تاریخ ما اجاره رو پرداخت کردیم. حساب پرداختنی غیر تجاری یا همون موجرمون آقای ایگره بدهکار از بانک پرداخت کردیم دیگه این مورد رو. بانکمون بستانکار. چقدر بود اجاره؟ 300 میلیون. خب ما میریم اینو منتقلش میکنیم به حساب تیمون. حساب تیمون اینجا بانکمون ازش کم شده، گفتیم چون ماهیتش بدهکاره وقتی ازش کم میشه باید ببریم صفحه برعکسش، یعنی بستانکار رو بزنیم، یعنی همین 300 میلیون ریال که ماندهش میشه 699. این طرف به حساب موجر پرداخت کردیم دیگه، پس باید اینجا موجرمون بشه 300 میلیون ریال، بدهکار بهش پول پرداخت کردیم و این حساب بسته شد. این تا اینجا. حساب یه مثال دیگه ای هم می‌خواستم بزنم. فرض کنید شما مثلا خودرویی خریداری کردید برای شرکتتون،
مثلا بذاریم چیکارش کنم اینجا مثال بزنم. ثبت حسابداری چیزی که توش یکی از آیتم های مهمی که داره تاریخ هستش. فرض کنید توی تاریخ 10 شما یه خودرو خریداری کردید، میزنید وسایل نقلیه یا وسایط نقلیه که اصطلاح حسابداری. حالا فرض کنید نقد نخریدید، حساب‌های پرداختنی یا اسناد پرداختنی. اسناد پرداختنی یعنی شما بابت خرید اون ماشین چک پرداخت کردید. مثلا یه خودرو خریداری کردید به مبلغ 2 میلیارد ریال. اسناد پرداختنی ثبت تی اینو بخوایم بزنید، مثلا دوستان من این کار کنم که ما گفتیم دیگه این دفتر روزنامه است، توی دفتر کل بابت هر موردی که می‌نویسیم باید حساب تیش رو اضافه کنیم. وسایل نقلیه این اعداد همه فرضیه دیگه. اسناد پرداختنی یا خلاصه وسایل نقلیه جزء همون دارایی‌ها میشه دیگه. وسایل نقلیه هزینه نیست. گفتیم یکی از مشکلاتی که خیلی از حسابدارا دارن گاهن میمونن که هر خریدی که دارن ببرن آیا توی دارایی یا توی هزینه. این مثلا گفتیم حالا توی موارد قبلی که پاک کردیم دارایی جزء مواردی هستش که برای شما منفعت آتی داره. خب شما از وسیله نقلیه‌ای که میگین حداقل چند سال استفاده می‌کنید، پس این میره توی دارایی‌هاتون اضافه میشه. پس ماهیتش هم بدهکاره. همونطور که گفتیم دارایی ها ماهیت بدهکار دارن. اینجا میشه 2 میلیارد یا چک پرداخت کردیم بابت خریدی که داشتیم، بابت وسایل نقلیه‌ای که خرید کردیم چک پرداخت کردیم و گفتیم حساب‌های پرداختنی یا هم اسناد پرداختنی ماهیتشون بستانکار هست. پس وقتی می‌خوایم به اونها چیزی رو اضافه کنیم میبریم سمت بستانکار و اون رو ثبت می‌کنیم. اینجا هم 2 میلیارد ریال. پس تا اینجا فهمیدیم که حساب بدهکار چیه، حساب بستانکار چیه و بنابراین ما اینجا خیلی راحت میتونیم گزارش بدیم. ثبتی که شما میزنید بابت اینه که شما بتونید از اون ثبت گزارش خوبی داشته باشید. فرض کنید در طی یک سال شما کلی چک پرداخت میکنید. یه جای دیگه ثبت روزنامه وسایل نقلیه رو ندادم. مثلا می‌ذاریم بابت خرید یک دستگاهی که 2 میلیارد ریال هست خودرو، حالا اسمش رو نمی‌زنیم. اینجا هم مشخصات چک رو می‌زنیم. چک شماره فلان، تاریخ فلان. فرض کنید در طی یک سال شما کلی رویداد مالی داشتید، کلی خرید داشتید که یا نقدی بوده یا چک دادید. وقتی که چک میدید میره توی اسناد پرداختنی چون سند دادید، یا اینکه مثلا به صورت شفاهی صحبت کردید با شخصی گفتید که خب من توی فلان تاریخ به تو یه مبلغی رو پرداخت میکنم، که این جزء چیزهایی هستش که گفتم باید حسابدار بیاد مکتوب اینو بنویسه که بابت فلان خودرو توی فلان تاریخ پرداختی به فلان شماره حساب به نام شخص XY، نام اون طرف کامل واضح شفاف می‌نویسید و اون رو امضا. اون در این صورت میره توی حساب‌های پرداختنی دیگه. اسناد نیست. اسناد فقط برای چک استفاده میشه، فقط برای ثبت استفاده میشه. این تا اینجا. خب اگر سوالی نداری تا اینجا من تخته رو پاک کنم بریم سراغ ترازنامه.
خب ما توی تعریف حسابداری یا توی صورت‌های مالی مورد نیاز حسابداری یکی ترازنامه داریم، یکی صورت سود و زیان. ترازنامه که نشون میده شما از اول سال چه رویدادهای مالی داشتید، چه عملکردهایی داشتید، چه دارایی‌هایی خریدید، چه بدهی‌هایی داشتید، چقدر سرمایه اضافه کردید. صورت سود و زیان هم که نشون میده در نهایت شما بر اساس این عملکردی که داشتید چقدر سود داشتید و چقدر زیان داشتید. ترازنامه یه حسابیه شبیه حساب کل که شما دارایی‌ها رو اینجا می‌نویسید. هر دارایی که دارید شامل وجه نقد، شامل حساب‌های دریافتنی، که توضیحی هم در مورد حساب‌های دریافتنی بدیم. حساب‌های دریافتنی یعنی افرادی که به شما بدهکار هستن به سازمان و شما از اونها پول طلب دارید، حالا بابت خدماتی که به اونها ارائه دادید، بابت کالایی که به اونها فروختید و به نوعی لفظی فقط صحبت کردید که خب در فلان تاریخ به ما یه پرداختی باید داشته باشید، یا قراره که برای اونها یه خدمتی انجام بدید و از اونها پولی دریافت بکنید. اسناد دریافتنی شامل چک هایی که شما گرفتید از افراد، حالا بابت خدماتی که یا کالایی که داشتید و ارائه دادید، چک گرفتید از افراد دیگه، به صورت شفاهی نبوده.